زمانی که برد کولر میسوزه و دیگه این برد کارایی نداره، شما باید جایگزین این برد رو پیدا کنید و یه برد جایگزین برای این دستگاه قرار بدید. وقتی این برد هم تو بازار وجود نداشته باشه یا پیدا کردنش براتون سخت باشه، بهترین روش نصب برد همه کاره است که به راحتی میتونید این برد همه کاره کولر رو روی کولر گازی نصب کنید. این یه برد کولر پنجره‌ایه که با تمام تجهیزات و دم دستگاهش اینجا آماده است تا شما بتونید تو این آموزش به صورت کامل این برد رو جایگزین برد قبلی کنید. تو این آموزش به صورت کامل بهتون توضیح میدم که چطور بتونید این کار رو انجام بدید. دقت داشته باشید بعد از این آموزش شما دیگه هم میتونید روی کولرهای پنجره‌ای و هم روی کولرهای اسپلیت این کار رو انجام بدید و کولر برد همه کاره رو جایگزین برد کولرهایی که معیوب شدن قرار بدید. برای این کار میریم سر وقت برد همه کاره کولر. این برد همه کاره کولر دارای 6 تا رله است، یعنی 5 تا رله فرمان و یک رله مرکزی که برای اتصال کمپرسور توی مدار قرار میگیره. دو تا قسمت اینجا وجود داره. توی این دو تا قسمت نوشته تی اوت تی این، یعنی تی اوت یعنی ترانس خروجی ترانس و ورودی ترانس، تی این یعنی همون ورودی ترانس. سه تا قسمت اینجا وجود داره که یکی نوشته RMT2 RMT1 و دیسپلی. دیسپلی هم که خب کاملا مشخص دیسپلی هست و صفحه نمایشه که این صفحه نمایش شما توی دستگاه باید بچسبونید. دو تا دیگه میمونه، یه دونه RMT1 و RMT2، یکی مربوط میشه به سنسور پایپ و یکی مربوط به سنسور محیطی که برای قرار دادن سنسورها توی مدار به کار میره. این قسمت یه بیزر وجود داره که نشون میده دستگاه روشن شده، خاموش شده یا فرمان میگیره یا نه. و در این قسمت سوینگ نوشته که مربوط میشه به فرمان موتور گردون یا همون پنل گردون که جهت مسیر باد رو عوض میکنه، که با هم میریم به صورت کامل اینو نصب کنیم. خب در قسمت خروجی که خروجی رله ها هست، شما 5 تا رله که بهتون گفتم، 3 تا مربوط میشه به فن، یکی مربوط میشه به گرمایش کولر که روی کولرهایی که گرما دارن میتونید ازش استفاده کنید، و یه فن خروجی و بعدی هم کمپرسور. پس روش نصب این برد خیلی ساده است، توی توضیح کامل بهتون دادم. حالا روش نصب این برد و جایگزین کردن این قطعه رو براتون به صورت کامل شرح میدم که بتونید به راحتی این برد رو جایگزین برد معیوب کنید. مثلا این برد و یه برد معیوب آوردم که به صورت کامل بتونید این برد رو تعویض کنید، همین که بتونید ببینید چه جوری من تعویض میکنم با برد جایگزین، و هم این که کلا روش نصب رو یاد بگیرید. به همراه این برد یه ترانس بهتون داده میشه که توی این ترانس دو تا سوکت وجود داره. یه سوکت ورودی که بهتون گفتم تی اوت هست و تی این. تی اوت و تی این، خب ترانس هم که ورودی و خروجیش کاملا مشخصه. حالا ما چجوری تشخیص بدیم کدوم ورودی کدوم خروجی؟ روی خود برد نوشته تی اوت که دو تا سوکت کنار همه تقریبا اینجوری اگه نگاه کنید، یه تی این که دو تا با فاصله بیشتر، یعنی 3 سوکت هاست که وسطیش خالیه. خب اینجا اگر ببینید میبینید قرمز بزرگتر از آبیه، پس سوکت ورودی اینجا قرار میگیره و خروجی اینجا. حالا من چرا میگم ورودی اینجا خروجی اینجا؟ برای اینکه ببینید بدون اینکه پشت برد رو نگاه کنم، نزدیکترین پایه به نول این پایه است دیگه. طراح مدار نمیاد نول رو از اینجا بچرخونه بیاره اینجا، نول رو در همین نزدیکترین مسیر پایه ها رو قرار میده. مطمئنا فاز هم اینه، نول هم اینه، که به راحتی کاملا مشخصه از طریق دیدن. و میریم سر وقت نصب برد که ببینیم که چجوری نصب میشه. روی برد قبلی من میخوام ببینید کار رو ساده کنم، یعنی شما نیاز نیست که اینو به یک غولی برای خودتون فرض کنید که بگید آقا این تعویض برای من خیلی سخت و عجیب غریبه. ببینید روی برد قبلی این بردیه که سوخته و مشکل داره، میخوام جایگزینش این برد قبلی رو، برد جدید رو جایگزینش قرار بدم.
خب یکی از خوبی این بورد که انتخاب کردم براتون اینه که خازن و کلا سوکت کمپرسور و همه چی آماده است، یعنی باید این مسیر هم آماده بشه. خب من میام اینجا پشت این بورد رو نگاه میکنم. ببینید پشت این بورد مثل همون رله داره، 1 2 3 4 تا رله داره و یه رله بزرگ میشه 5 تا. خب وقتی این مسیرها رو دنبال کنید، این 3 تا رنگ سیمی که میبینید روی خود بردم نوشته فن موتور، یعنی موتور فن. 3 سیم یعنی چی؟ 3 سیم که وقتی موتور فن میشه مربوط میشه به این سوکت. این سوکت فنه. خب نول هم که اینجا وصله، ببینید این مشکی میشه نول، این 3 تا میشه 3 دور فن. روی این بورد هم 3 تا فن، 3 تا قسمت رله کاملا مشخصه که آقا این موتور رو چه دوری کار کنه و خب این 3 تا سیم مربوط میشه به اون قسمت که جدا میکنیم و میمونه این دوتا روی خود بورد. اگر ببینید که یکی نوشته سوینگ موتور و دیگری هیچ چیزی ننوشته که اگر دنبالش کنیم میرسیم به سوکت 0. بله میرسیم به سوکت 0، یعنی این سیم 0 که پشت این بردم با دقت نگاه کنیم میبینیم که بله این قسمتی بوده که قبلا ترانس روش سوار بود. همونجوری که تو برد قبلی بهتون گفتم، این برد تو این قسمت ترانس وقتی وصل شده و پایه 0 میشه و این پایه هم که نزدیک به فیوزه میشه پایه فاز که روی پشت برد کاملا مشخصه. بس به سادگی ما تمام سرسیمای این قسمت رو پیدا کردیم. میریم سر وقت سرسیم رله فرمان کمپرسور. خب رله فرمان کمپرسور، این سیم قهوه‌ای رو می‌بینید، این سیم قهوه‌ای به صورت کامل از برق ورودی اومده، پس برق ورودی میخوره اینجا، پس میشه کام اون رله روی این بورد کام این بورد. پس این سیم قهوه‌ای به همراه این سیم سفید میشه کام. این سوکت دوبله. خب میریم سر وقت این قسمت، اینم که باید بره سمت کمپرسور که این سیمو دنبال میکنیم. بله میاد اینجا، از این قسمت میره سر وقت کمپرسور. خب پس ما اینجا کار خاصی دیگه نداریم. این سنسور هم که روی این بورد بسته بود سنسور محیطیه که دیگه با این اصلا این بورد دیگه اصلا کاری نداریم و فقط به عنوان توضیح که بهتون بدم که آقا چجوری کار میکنه من این بورد رو نگه داشتم که به راحتی بتونید نصبش کنید. خب این ترانس بورد جدیدمونه و این هم موتور گردونه کولر که برای همون دمپر وزش باد استفاده میشه، همون سوینگ که باید ازش استفاده کنیم. خب من این سوکت ها رو جدا میکنم. توی به همراه خود بورد هم کابل سرسیم ها وجود داره و نیاز نیست که سرسیم تهیه کنیم. به همراه روکش، سرسیم و روکش به همراهش هست که من سرسیم ها اینو میزنم. سرعت ها کاملا مشخصه که به ترتیب اگر از این سم بریم مطمئنا آره اینجا خودش هم نوشته که مدیوم های، پس این میشه لو مدیوم های. پس روی اون بورد هم لو مدیوم های، نارنجی زرد قرمز، لو نارنجی میشه، زرد میشه مدیوم و های میشه سرعت آخر که های میشه. پس من میام اینجا اینو وصل میکنم، این سه تا سوکت رو وصل میکنم برای شروع. روی این بورد هم دقت کنید من این قسمت رو توضیح ندادم که الان به صورت کامل توضیح بدم. یه برق ورودی هم روی این بورد هست. ببینید اینجا نوشته نول، اینجا نوشته کام، نورمال NONC، نورمالی اوپن و نورمالی کلوز که کاملا مشخصه که چی کاری انجام میدن. کام هم برق ورودی ما میشه که همون سوکتی که قهوه‌ای که بهتون نشون دادم که برق ورودی اینو تامین میکنه. خب برق ورودی اینجا رو تامین میکنه و بعدی هم نورمالی اوپن، یعنی زمانی که وقتی فرمان کمپرسور برقرار میشه کام با NO متصل میشه. کام که همون مشترکمونه، NO یعنی نورمالی اوپن، یعنی در زمان حالت نرمال این پایه و این پایه به هم متصل نیستن. وقتی که فرمان داده میشه کام به نورمالی اوپن متصل میشه و کمپرسور شروع به کار کردن میکنه و میریم بقیه ماجرای این بورد رو ببینیم چی کار میکنیم.
خب همونطور که میبینید سرسیم‌های فن، یعنی 3 تا دور فن آماده شده و به این صورت سرسیم‌ها رو آماده کردیم. نول فن هم از اینجا تامین میشه، 2 تا سیم خازن فن هم از اینجا. این خازن فن هستش اینجا که کار همون خازن فن رو انجام میده و کاری باهاش نداریم. اصلا به بقیه چیزا نیازی نیست دست بزنید. اگه تغییراتی تو مکان سوکت داشتید میتونید دست بزنید، ولی وقتی که بردی که آماده است فقط شما سرسیم ها رو جابجا میکنید، نیازی نیست کار دیگه انجام بدید. میریم سر وقت قسمت اصلی ماجرا، یعنی کمپرسور. خب حالا عملکرد این کمپرسور چجوریه؟ ببینید من این قسمت رو آزاد کنم که بتونیم راحت خب به شما نشون بدم که چه خبره اینجا. خب اگر بریم سر وقت نقشه این بورد، میتونید ببینید که برق ورودی ما این سیم قهوه‌ای و سفید و فاز در نظر میگیریم و این هم فرمان کمپرسوره. یعنی این رله که به تنهایی قادر نیست کمپرسور رو کار بندازه، یعنی میتونه کار بندازه ولی عمر مفید این رله میاد پایین. یعنی شاید با 50 بار قطع و وصل یا اصلا کلا با کار کردن این رله توی مدار ذوب بشه، چون حرارت و جریان خیلی زیادتر از اندازه خودش این رله میکشه. خب وظیفه این قطعه‌ای که اینجا هست وظیفه اتصال پایه ها رو بر عهده داره. یعنی یه رله بزرگه که کار قطع و وصل جریان کمپرسور رو این انجام میده، یعنی فاز رو این میفرسته سر کمپرسور. این هم سوکت کمپرسوره که اینجاست. خب سوکت کمپرسور از کجا اومده؟ این سیم مشکی رو میبینید با این سیم سفید. خب میریم دنبالش کنیم ببینیم کجا میره. این سیم سفید همون سیمیه که وصل به سیم قهوه‌ای که از برق ورودی میاد. یعنی سیم قهوه‌ای همین سیم سفید است، میاد اینجا وصل میشه میره سر که حالا بعضی بهش میگن کنتاکتور فرمان، حالا بعضی میگن رله فرمان یا هر چیز دیگه، اصلا کاری به اسمش نداریم. میریم اینجا، این میره اینجا و یعنی فرق ورودی ما، فاز ما بدون اینکه وارد رله بشه وارد این قسمت میشه و بعد از اتصال این رله وارد کمپرسور میشه. یعنی این سیم مشکی که به سمت سر سفیش کمپرسور میره. خب حالا چجوری این فرمان میگیره؟ ببینید این سیم مشکی که زیر پایه اصلی ورودی برق ورودی این رله هست یا همون کنتاکتور هست، میشه این سیم مشکی که میشه فرمان کمپرسور، فرمان برد برای اتصال این 2 تا پایه. خب پس این فرمان باید کجا وصل بشه؟ باید وصل بشه به نورمالی اوپن روی برد همه کاره که میشه اینجا، که تو این قسمت بهتون گفته بودم NO زمانی که در حالت عادی این قسمت بازه. خب پس این پایه مشخص شد. این پایه هم مشخص شد، پایه برق ورودی که از برق اصلی ما اومده، از کابل اصلی ما، این سیم قهوه‌ای که مشترک شده بود با سر کنتاکتور ما، همون رله کنتاکتور که اینا بهش میگن رله AC هم تقریبا بهش میگن، کاری به اسمش نداریم چون هر چیزی احتمال داره اتفاق بیفته. و جای این 2 تا سوکت کاملا مشخص شد. بقیه قسمت ها رو میخوام به صورت سطحی بهتون توضیح بدم که برای خودتون خوبه که بدونید. ببینید تو قسمت خازن ببینید سیمکاری خیلی زیاده، یعنی 4 تا سوکت از 2 تا پایه داره که هر پایه‌ای برای خودش یه داستانی داره. ببینید یه سیم سفید که مستقیم از سر خازن میره کجا؟ میره سر کمپرسور، پس با این کاری نداریم. بعد میرسیم به اینجا به خاطر نول بودن این پایه، ببینید به خاطر نول بودن این پایه است که سرسیم زیاد خورده. چرا؟ الان بهتون میگم. ببینید این کمپرسور نیاز به نول داره، درسته؟ پس این سیم قرمزی که به سمت کمپرسور میره از اینجا تامین میشه. پس برق ورودی هم باید از کجا بیاد؟ برق ورودی این سیم آبیه است که میره سر وقت همین سوکت که انشعابات نول رو از اینجا میگیرن. پس نول کمپرسور از اینجا تامین شد، بعد اومده نول برد از اینجا تامین شد، درست؟ این سیم قرمز میشه.
که خیلی راحت تونستید نول بردم پیدا کنید که سرسیم میزنید و نول برد رو وصل میکنید. بعدی این سیم قرمز دومی است که جمپر شده دوباره روش. این سیم نول موتور گردونه، این موتور کوچیک است. خب حالا این دوتا مشکیه کجا میره؟ این مشکیه نول فنه، این هم نول کنتاکتوره، این هم نول کنتاکتور شده. پس همه رو تونستیم پیدا کنیم. پس با این قسمت ها کاری نداریم. این همه سیم کشی و این داستان ها همشون کاملا مشخصه و نیاز نیست الکی دست بزنیم به بقیه قسمت ها، چون وقتی چیزی که مشخصه نیاز به درست کردن دردسر برای خودتون نباشید. اگه در صورت من اینا رو توضیح دادم بهتون که اول اینکه کاملا مشخص باشه که وضعیت کار کرده ما در صورتی که جای گیر افتادین چه کاری انجام بدین. خب حالا که همه سرسیم ها مشخص شد، من میام سرسیم ها رو متصل میکنم به برد اصلی که دارم برد اصلی رو وصل میکنم. بهتون توضیح دیگه میدم بهتون که دیگه باز گمراه نشید و با هم ادامه این ماجرا رو میبینیم. خب دوستان، من اومدم برق کنتاکتور رو وصل کردم. یعنی چی؟ یعنی برق ورودی اصلی که واسه یه کنتاکتور بود، اون دو تا سوکت که بهتون نشون دادم، نورمالی اوپن و نورمالی کلوز، رو به صورت کامل وصل کردم اینجا و به این صورت کامل وصل شده. خب به صورت کامل وصل شده این قسمت. حالا میریم سر وقت بقیه قسمت ها که سرسیماشو زده بودیم و شروع میکنیم ببینیم که چه اتفاق براش میفته. یه نکته بهتون بگم، این کولر گرمایی نیست، پس ما با VR یعنی شیر برقی کاری نداریم که تو این قسمت این سوکت مربوط به این سوکت میشه. حالا میریم میبندیمش کم کم ببینیم که چه داستانی داره. دوستان عزیز، سرسیم ها که زده شد، حالا میریم سر وقت نصب سوکت ها روی برد. خب طبق گفته قبلیمون که این سوکت مربوط میشد به فن دستگاه که نارنجی بود، فن لو، که من اینجا این سه تا سوکت فن هستش، نارنجی رو پیدا میکنیم. فن لو اولی میشه مربوط به لو. اشتباه هم وصل کنید یه اتفاقی نمیفته، چون هر سه تا مربوط میشه به دور فن و سیم پیشای فن. شاید توی فقط کنترل که شما داریم میزنید تغییرات ایجاد بشه. زرد میشه مدیوم که زرد مدیوم وصل میکنیم و قرمز هم های دستگاهه که این هم قرمز، این هم قرمز. خب پس ما سه تا سوکت فن رو وصل کردیم و شیر برقی و فن خروجی هم که نداره، کلا نیازی نداریم بهش وصل کنیم. میمونه این دور موتور گردون. روی این بورد موتور گردون 12 ولت، ولی ما اینجا موتور گردون ما 220 ولت. خب چیکار کنیم که موتور گردون رو بهش اضافه کنیم؟ ببینید، من اف اوتو میخوام وصل کنم به موتور گردون. وقتی اف اوتو وصل کنم به موتور گردون دیگه مشکل اونجوری ندارم. این خروجی موتور گردونه، درسته؟ خب من اف اوتو وصل میکنم به فن خروجی رو به موتور گردون. تو موتور گردون بیاد تو مدار و این سوکت هم که کاملا مشخص از اینجا از نول داره میاد، پس این میشه نول دستگاه ما. پس کلا تمام سیم کشی به صورت کامل انجام شد. تو این قسمت هم که خالیه مربوط میشه به شیر برقی ما که واسه گرمایش. قسمت بعدی که میمونه مربوط میشه به این ترانس. خب تو ترانس اما اول بهتون توضیح دادم که ترانس چجوری نصب میشه و کارکرد ترانس چجوریه. میام این سوکت های ترانس رو وصل میکنم این قسمت. خب این هم سوکت های ترانس. میریم سر وقت سنسورها که این قسمت سنسورهای پایپ، سنسور محیطی، سنسور پایپ محیطی و این هم صفحه نمایش دستگاه. بذاریم اول این قسمت های برد رو کامل سر جاش قرار بدم و به این صورت نصبش کنم روی پنل دستگاه که اینجا نصبش میکنم پشت دستگاه و از این گوشه موشه ها سنسورها رو بیرون میکشم.
ترانس رو توی مدار سر خودش قرار دادیم. خب در اصل الان همه این قسمت ها به صورت کامل وصل شد. لحظه جاگذاریش رو بهتون نشون بدم که چجوری اینو توی بورد جا بزنیم و سنسورها رو چطور وصل کنیم. خب اینو پشت پنل پیچ میکنم، این قسمت پیچ میکنم. خب این اگه اینجا قرار بگیره فکر نمی کنم براش مشکلی پیش بیاد و فکر میکنم خیلی خوشگل و قشنگ هم جاگذاری میشه سر جای خودش. این سمت این بردم به این صورت جا میگیره. خب من اینو جاسازی میکنم. خب برد سر جای خودش فیکس شد و میریم سر وقت بستن بقیه قسمتاش. یک توضیح کلی من میدم تا دوباره یه یادآوری بشه که دیگه جای شبهه و مشکلی نباشه. خب دوستان این رله کنتاکتوره که مربوط به همون کنتاکتور یا رله ایسی یا همون کنتاکتور تک فاز تک کنتاکت ما میشه که توضیح داده بودم که برقش از کجا میاد و به کجا وصل میشه و چه جوری وصل میشه. برق اصلی و برق مشترک، یعنی برق کنتاکتور که بعد از فرمان دادن رله کنتاکتور به کنتاکتور و اتصال فاز توی کمپرسور انجام میشه توسط این رله انجام میشه و این رله ها هم رله های فرمانه. این سه تا دور فن هستش، رله شیربرقی و رله فن بیرون که ما فن بیرون رو وقتی نداریم نیاز به اون رله نداریم. سوکت های سنسورها رو بهتون گفتم، دیسپلی صفحه نمایش رو بهتون گفتم و برق ورودی ترانس رو بهتون گفتم. ترانس رو تو این قسمت قرار دادیم و پیچش کردیم. خب میریم میبندیمش تا خب اولین کاری که میکنم من درپوش این قسمت رو جا میزنم. بعد از بستن این قسمت میرسیم سر وقت سنسورها و صفحه نمایشش که صفحه نمایش باید این قسمت قرار بگیره و سنسورها. خب همون سوکتی که قبلا بهتون توضیح داده بودم که مربوط به صفحه نمایش میشه رو وصل میکنیم. سوکت مربوط به صفحه نمایش سر جای خودش قرار گرفت و سنسورها هم که با رنگ بندی کاملا قشنگ کاملا مشخص شده با رنگ بندی. این سنسور پایپه و این هم سنسور محیطیه که وصلش میکنه. زمانی که شما میخواید روی کولرهای اسپلیت اینو ببندید، این سنسور که به این شکل هست و روی اواپراتور میبندید و این سنسور هم سنسور محیطیه، یعنی دمای محیط رو باید تشخیص بده. جایی ببندید که دمای محیط کاملا توی سنسور تشخیص بده. سنسور رو سر جاش قرار میدم و پکو میبندم. خب دوستان عزیز ما این بورد رو بستیم، کار این بورد تموم شده. خب این پنل این بورده که باید تو این قسمت که یه چسبی که همراه بورد هست باید نصب بشه به این صورت. خب الان تست این دستگاه رو بگیرم. این دستگاه یه کنترل به همراه داره که وقتی که بازش کنید تمام توضیحات در مورد قسمت‌های مختلف دیگه روش هست. مثلا مود که مثلا رو گرما بذارید، فن دور فن رو کنترل کنید یا هر چیز دیگه. حالا من این رو روشن میکنم، صدای رله ها میاد. 16 درجه دمای محیطی که باید کولر کارش رو انجام بده و به 16 درجه برسونه و دمای 32 که میبینید دمای محیطه که توسط این سنسور انجام میده. من الان این سنسور گرم کنم تو دستم میبینید که
دما داره میره بالا. خب وقتی ولش کنم دما باید بیاد پایین که دمای محیط 32 درجه است و این سنسور هم که بهتون گفتم سنسور پایپه و باید کجا قرار بگیره و تمام.